سلام به دوستای عزیزم. امیدوارم حال دلتون عالی باشه. داستان‌های کوچه شما رو دعوت میکنه به سرگذشتی دیگر. داستان زندگی فیروزه. قسمت دوم. یک هفته از خبر بارداریم گذشته بود. میدیدم ابراهیم هر روز به هم نزدیکتر میشه و برای بچه لباس و این چیزا میگیره. هر بار با دست پر میومد تو اتاقم. اما این وسط منیژه بود که دیگه با هم حرف نمیزد و سرسنگین شده بود. تا اینکه یه روز بعد از ظهر در خونه رو زدن. جواهر بود. با حالت خاصی به شکمم نگاه کرد و گفت خوب شدی خانم خونه. خوب شدی سوگلی ابراهیم. دیگه منیژه رو تحویل نمیگیره؟ عجب دختر زرنگی هستی. گفتم جواهر دوباره چی میخوای؟ گفت والا از تو که هیچی، ولی جاریت با هم کار داره. حالا که حامله بودم احساس می‌کردم پیش ابراهیم برو دارم. تونستم یکم به خودم جسارت به خرج بدم و گفتم جواهر با منیژه چه سر و سری داری؟ چی داری بهش میگی؟ این دختر اینجوری نبود. هرچی هست زیر سر توه. یهو چشاش رو گشاد کرد و گفت دختری بی همه چیز کارت به جایی رسیده که به من توهین میکنی؟ 2 روز شدی سوگلی، هوا برات داشته؟ گفتم بذار عصر ابراهیم بیاد، ورود تو رو به این خونه من میکنم. جواهر گفت اوه تا عصر، خدا کریم سوگلی خانم. همون لحظه بود که منیژه با عقل نگام کرد و گفت فیروزه چرا جلوی مهمون منو گرفتی؟ گفتم هیچی خانم، داشتم با جواهر احوال پرسی میکردم. با عقل بهم گفت وای نستو اینجا، نمیدونی مرضیه اگه بدون قضات حاضر نیست داد و بیداد میکنه؟ صدای پاکتی که زیر چادر جواهر بود توجهمو جلب کرد. اگه چیزی با خودش میبرد عجیب نبود، ولی اینکه یه چیزی با خودش آورده بود خیلی عجیب بود. عجیبتر از اون که منیژه خوب جواهر رو تحویل گرفت. با هم رفتن تو اتاق. نمیدونستم چه خبره، ولی دلم گواه خوبی نمیداد. رفتم مطبخ کارها رو کردم. به خاطر حاملگی خیلی زود خسته می شدم. برگشتم اتاقم استراحت کنم که خوابم برد. ابراهیم مثل همیشه با دست پر اومد خونه. کم کم داشت قربون صدقه من و بچه تو راهی می رفت. تو خلوت خودمون بودیم. در اتاقو زدن. منیژه بود. منیژه‌ای که از صبح تا الان کلی فرق داشت. یک کاسه سوپ آورد و کنارم نشست. گفت برای تازه عروس سوپ پختم. بعدش دستی به شکمم کشید و گفت حالش خوبه؟ ابراهیم لبخندی زد. من خیلی شرم کردم و تشکر کردم. ابراهیم با عشق به منیژه نگاه میکرد. منیژه قاشقی تو سوپ زد و گفت بخور عزیزم. تشکر کردم. گفتم سیرم منیژه جون، بعدن میخورم. ولی منیژه زبون ابراهیمو خوب بلد بود. خودشو ناراحت نشون داد و گفت لابد نمیخوای بچه شبیه من بشه. خب نخور. ناراحت خواست بره که ابراهیم چشم قره‌ای بهم کرد. ترسیدم. لبخند زورکی زدم و گفتم ببخش عزیزم. شروع کردم تا آخرین قطره سوپو خوردم. منیژه خوشحال کاسه خالی از سوپو برداشت. چشم و ابرویی به ابراهیم اومد و رفت. پشت سرش هم ابراهیم راهی اتاق منیژه شد. فردای اون روز تو مطبخ بودم و کارامو انجام میدادم. دستام خشک شده بود. رفتم کرم بزنم. در اتاقو باز کردم. دیدم منیژه تو اتاق بود. یه چیزی تو اتاق میسوزونه. تعجب کردم و جلو دماغمو گرفتم و گفتم چه خبره؟ منیژه که هول شده بود گفت بابا هیچی اسفند دود میکنم. چش نخوری عزیزم. از این مهربونی یهوییش تعجب کردم. ولی به روی خودم نیاوردم و تشکری کردم. منیژه رفت. با خودم گفتم شاید واقعا خوشحاله. دیگه برگشتم مطبخ. دوباره شروع به آشپزی کردم. کارم تموم شد. مرضیه صدام کرد. رفتم کنارش. مرضیه گفت تو دیگه سنگین شدی. بذار کارا رو منیژه انجام بده. گفتم نه خانم جون، من میتونم. گفتش نه، تو فقط استراحت کن. منیژه نگاهی تیز بهم انداخت و رفت مطبخ. منم برگشتم اتاقم.
یه هفته از اون جریان میگذشت تا وقت سونوگرافی بچه بود. مرضیه هم حاضر شد. دلم برای منیژه سوخت. گفتم منیژه خانم تو هم بیا. انگاری دل مرضیه هم نرم شده بود. گفت راست میگه بیا. ولی منیژه کارای خونه رو بهونه کرد و موند. ما رفتیم سونوگرافی. اونجا مادر شوهرم دعا میکرد بچه پسر باشه. انگار خدا جواب دعاهاشو داده بود. دکتر خبر خوشو به ابراهیم و مرضیه داد. با هم برگشتیم خونه. همون لحظه ابراهیم رفت خبر پسردار شدنش رو به منیژه بده. من تنها رفتم تو اتاقم. یه لحظه شک کردم. انگار رو تختی کمی نامرتب بود. حتی زیپ یکی از بالش‌ها باز بود. ولی فکر کردم حتما همینجوری بوده. زیپو کشیدم. لباسامو عوض کردم. اون شب ابراهیم تا دیر وقت اتاق منیژه بود. دمدمای صبح برگشت. از اون شب ابراهیم دیگه با من مهربون نبود. نمی اومد تو اتاق. انگار یه چیزی از اتاق دورش میکرد. نمیدونم جریان چی بود. ولی یه اتفاقی افتاده بود. منیژه خیلی زیاد به ابراهیم محبت میکرد. ابراهیم هم حاملگی منو بهونه میکرد. اونقدر بهونه کرد که نیومد پیشم تا ماه 8. یه شب اومد حرفشو بهم زد. گفت بعد زایمان طلاقت میدم. همه وجودم بغض شد. گفتم چرا آقا؟ مگه کاری کردم؟ ابراهیم گفت پیشت آرامش ندارم. پسرمو به دنیا میاری میری خونه بابات. نون اضافه ندارم بهت بدم. یه ماه کارم شده بود گریه. ماه 9 بودم که یه شب دردم گرفت و پسرمو به دنیا آوردم. ابراهیم کاری که گفته بود و کرد. بچه رو ازم گرفت. 5 سکه به عنوان مهریه داد کف دستم و رفت. مرضیه خیلی اصرار کرد دلیلشو بگه ولی چیزی نگفت. هیچ وقت خنده شیطانی منیژه رو فراموش نمی‌کنم. گریه می‌کردم از بچم جدام نکنید ولی گوش ندادن. تا اینکه دادگاه حکم داد باید حداقل 6 ماه به بچه شیر بدن. همین کار رو هم کردم. منیژه حتی نمیذاشت پسرم محمد رو ببینم. هر بار با یه شیردوش میومد اتاقم و شیرمو میدوشید و میبرد. بعد از 6 ماه که پسرم 6 ماهه شده بود منیژه یه شب اومد تو اتاقم و آخرین شیر رو ازم گرفت و برد برای بچه. وقتی داشت میرفت پرسیدم منیژه اول که اومدم خیلی مهربون بودی. چی شد؟ با جواهر چه سر و سری داشتی؟ من که به خاطر تو حرفای تو بچه رو آوردم. به خاطر تو که مرضیه طلاقت نده. منیژه با صدای ترسناکی گفت به خاطر طلاق من یا طلاق خودت؟ اولی که اومدی نگفتی به ابراهیم چشم داری. اولی که اومدی نگفته بودی میخوای دلبری کنی. اولی که اومدی نگفته بودی به مال و اموال این خونه دل بستی. فقط یه لقمه برای خوردن میخواستی. جواهر بود که چشم منو باز کرد. با صدایی که میلرزید گفتم هم برای طلاق خودم بود هم تو که نرم زیر دست و پای جواهر. که نرم کارگری کنم. هنوزم همونم. به خدا یه لقمه برای خوردن میخوام. به خدا کاری به مال و اموال ندارم. برای خودت. همش. فقط منو از بچم جدا نکن. اومد نزدیکم و نیشگونی از بازوم گرفت و گفت دختره دروغگو. ابراهیم چی؟ دلبری ها تو برای ابراهیم خودم دیدم از پشت پنجره. گفتم منیژه ابراهیم هر چقدر سنش زیاد باشه شوهرم بود. باید بهش دل میدادم تا بتونم بچه بیارم. بی‌انصاف نباش. خودت زنی. میدونی من چی کشیدم. منیژه گفت خفه بگیر دختره بی کس و کار. برو که فردا جواهر باهات خیلی کارا داره. در رو باز کرد بره از اتاق بیرون. همون لحظه ابراهیم پشت در بود و انگار تموم حرفامون رو شنیده بود. احساس میکردم میخواد بیاد داخل ولی یه چیزی مانعش میشد. نتونست بیاد. اما چشمهای خشمگینش روی منیژه بود. منیژه با سیاستی که داشت دست ابراهیم رو تو دستش قفل کرد و با خودش برد. وقتی داشت میرفت ابراهیم 2 بار برگشت بهم نگاه کرد. نمیدونم چه حکمتی بود که ابراهیم 1 سال بود تو اتاق من نیومده بود. نمیدونم.
برای آخرین بار شیرم و دوشیدم و دادم به منیژه بده به طفل شیرخوارم. توی این 6 ماه اونقدر شیرم و دوشیده بودم که خشک شده بود. از در صدا میرفت به آسمون. اون روز برای دومین بار مهر طلاق اومد توی شناسنامه‌ام. جواهر اونقدر سنگدل بود که حتی حاضر نشده بود همراهم بیاد محضر. اونقدر بیجون بودم که توان راه رفتن نداشتم. هر 2-3 قدمی که برمی داشتم چادرم و از سرم می افتاد. به زور سرم می کردمش. توی محل تا رسیدم دم خونه جواهر، همه اهل محل سرشونو به هم نزدیک می کردن و شروع کردن به پچ پچ و حرف زدن. صدای یه بچه‌ای رو پشت سرم شنیدم که به مادرش می گفت این همون خانم نحسه است مامان. مادرش نیشگونی از بازوش گرفت و فرستاد بره خونه. نکنه نسیم دامنشو بگیره. چادر سیاه هم که گلی شده بود و تکون دادم. بیجونتر به راه هم ادامه دادم. سنگریزه‌ای رو برداشتم و در خونه جواهر رو کوبیدم. همین که در باز کرد و منو دید داد و هوار کشید. ای اهل محل، من چه گناهی کردم که این دختر هر بار شوهر میکنه برمیگرده؟ چرا نحسی دختر؟ خودت که ازدواجت به طلاق ختم میشه نمیذاری برای خواهر کوچکترت هم خواستگار بیاد؟ وسط رسوایی جواهر توی محله برای بار 1000م اتفاقی که قبل رفتنم افتاد و با خودم مرور کردم. سخت‌ترین، تلخ‌ترین اتفاق زندگیم اتفاق افتاد. هم از کودکی که فقط صدای گریه‌هاشو از پشت دیوارها شنیده بودم جدا شدم. هم از زندگی با ابراهیم. من حتی کلفتی تو خونه مرضیه هم راضی بودم. همین که صدای گریه پسرمو از پشت دیوار میشنیدم برام کافی بود. همین که چهره پسرمو گاهی منیژه یادش میرفت پرده رو بکشه، منم یواشکی نگاش میکردم. به خدا برام کافی بود. فقط تو خونه نفس بکشم که طفل معصومم اونجاست. با ناامیدی قدم برمی داشتم. رفتم برای آخرین بار تو اتاقم. یه کیف دستی برداشتم و چند تا خرت و پرت گذاشتم. مرضیه گریه میکرد. التماس پسرشو میکرد که من نرم. میگفت فیروزه جوانتره، زیباتره، اجاقش کور نیست. ولی ابراهیم آخرش لگدی به مادرش زد و رفت. رفت پیش عشقش. به خدا توکل کردم. مرضیه با چشمای اشکی و با چهره عصبی و پرحرص اومد نشست رو تخت. گفت نمیدونم چه خاکی تو سرش شده. پسره احمق اونو دوست داره. ولی نمیفهمم این کارا چیه. میدونی فیروزه؟ تو خودت گرگو نگه داشتی تو خونت. اون موقع که حرفت برو داشت باید میگفتی طلاقش بده. بعدشم با حرص دستشو بلند کرد. یهو کوبید به بالش تخت. کمی مکث کرد. یهو گفت این چیه؟ منم مثل ابر بهار گریه میکردم. از سوالش تعجب کردم. گفتم بالش دیگه. گفت احمق جان، خاک تو سرت، این چیه تو بالش؟ سری محتوای بالش رو خالی کرد. اینو تو گذاشتی اینجا؟ اشکم از گونه هام پاک کردم. تعجب کردم. این چیه؟ انگار مرضیه بمبی که منفجر بشه حمله کرد سمتم. موهامو کشید و گفت دختره ی احمق، تو چقدر احمقی؟ نمیفهمی؟ جادوت کردن، جادوت، خاک تو سرت. مرضیه کتکم میزد. کسی هم نیومد بگه چی شده. قلبم 1000 تیکه شده بود. انگار پسر منم فهمید دل مادرش چه خبره. خیلی سوزناک گریه میکرد. مرضیه موهامو ول کرد و گفت تو یه احمق نفهمیدی اینو کی آورده؟ یاد روزی که منیژه تو اتاق بود افتادم. گفتم منیژه. بعدشم جریان دود کردن رو گفتم. مرضیه 2 دستی به سرم کوبید. گفت خاک تو سرت، هرچی کردی خودت کردی. بعدشم بلند شد و رفت. منم ساکو برداشتم. ابراهیم اومد تو اتاق. با عصبانیت گفت تو هنوز اینجایی؟ برو گم شو. برای یه لحظه حس کردم رنگ حرف تو چشمای ابراهیم با حرف تو زبونش کلی فرق داره. هنوز درگیری این فکر بودم که منیژه اومد دستمو گرفت و پرتم کرد بیرون. یه لحظه به خودم اومدم و دیدم جلوی در خونه جواهرم.
و داره یقمو میگیره و همه همسایه ها دورم جمع شدن. اشکم در اومد. گفتم جواهر، این شوهرها رو تو تاییدشون کردی. تو گفتی زنشون بشم. سر خود که زنشون نشدم. همین حرفم کافی بود که جواهر مثل باروت بشه و بزنه تو صورتم. از ضربه‌ای که جواهر بهم زد افتادم روی زمین. چادر سیاه هم گری شده بود و همسایه ها انگار در حال دیدن یک فیلم هیجان انگیز باشن نگاه میکردن. که یه صدای از وسط جمعیت اومد که میگفت نامسلمون چرا میزنی؟ مگه دست خودشه که طلاقش دادن؟ مگه طلاق گرفتن جرمه؟ برگشتم دیدم یه آقایی با لباس سپاهی جمعیت رو کنار میزد و ایستاد جلوی جواهر و گفت مگه تو مادر و کفیل این دختر نیستی؟ خوبیت نداره جلو در و همسایه. این دختر طفل معصوم چرا بی‌آبرو کردی خانم؟ جواهر شروع کرد به فحاشی که تو کی باشی؟ وکیل وصی نخواستیم. همون پسر سپاهی صدا زد مادر بیا کمک کن. این زن انگار نمیخواد این بی‌آبرویی رو تموم کنه. یه زن مسن خمیده و تقریباً چاقی با اون چهره روشنش که بهش میومد 60 سالش باشه فوری زیر بغلمو گرفت. با صدای آرومی گفت پاشو دخترم پاشو. اینجا نشین، همسایه ها دارن نگات میکنن. کمکم کرد بلند شم و منو برد سمت در خونه. جواهر جلوی چارچوب در ایستاد و گفت کجا خانم؟ این دختر نحسه. دفعه قبل که با طلاقش برگشت خونه فوراً پدرش مرد. معلوم نیست این دفعه پاشو بذاره تو خونه من بمیرم یا دخترام. من نمیذارم این دختر پاشو بذاره تو خونه من. پیرزن شوکه زده با چشمای گرد نگاش کرد. جواهر زد رو تخت سینم و گفت گم شو بابا. پیرزن گفت دختر عیبه، چرا با دخترت این کارو میکنی؟ آخه گناه داره. جواهر یه دهنکجی کرد و گفت دختر؟ این دختر هرزه است، دختر من نیست. مگه گناه کردم زن باباش شدم؟ بره گم بشه. بعدشم در رو کوبید و رفت. قلبم ایستاده بود. من حالا تنها بی کس و ترسو چیکار باید میکردم؟ همسایه ها پچ پچ میکردن و رفتن. دیگه کسی تو کوچه نمونده بود. آسمون هم دلش گرفته بود. خدایا تو که میدونی من چقدر بیکسم، خودت کمکم کن. سرمو بلند کردم و خدا رو صدا زدم. چشمم به سایه سر کوچه افتاد. ابراهیم؟ نمیدونم، شک کردم خودش باشه یا نه. ولی چرا باید الان که منو انداخته بیرون الان بیاد دنبال من؟ شاید امیدواری بیخود داشتم که ابراهیم اومده دنبالم. پیرزنه ازم پرسید دخترم جایی داری بری؟ اون مرد سپاهی سکوت کرده بود. انگار منتظر جواب من بود. چقدر حس شرمندگی و سرشکستگی داشتم. چقدر دلم میخواست بگم آره دارم. ولی من بیکس کجا داشتم؟ یهویی به مادرم فکر کردم. اگه مادرم مثل همه مامانا بود الان منم خونه داشتم. نه مثل همه مامانا. نه مثل همین جواهر که زن بابام بود و اونقدر که هوای دختراشو داشت. منم خونه داشتم. اون مرد سپاهی اخ می کرد و گفت خواهر چرا اینقدر ناامیدی؟ پیرزن عین یه مادر دستی به گونم کشید. گفت دخترکم دورت بگردم. خونه من خونه تو هم هست. بیا عزیزکم. منم تنها. دستمو گرفت. چقدر دلم میخواست بگم نه ممنون مزاحم نمیشم. ولی نتونستم. جایی نداشتم. همراه پیرزن 2 خونه اونورتر از خونه جواهر رفتم داخل. از خوبی یه پیرزن غریبه در حقم اونقدر خوشحال شده بودم که اشکم بند نمی اومد. منو برد توی خونش. دستامو گرفت. یه دونه سنگریزایی که رفته بود تو دستامو بیرون می آورد. آروم یه ترانه زیر لبش می خوند و در آخر لبخندی زد. گفت هی دختر این چیزا ارزش اشکاتو نداره. طلاق گرفتن که عیب نیست. جواهر هم نادونه. یه روز سر عقل میاد. اینجا رو خونه خودت بدون.
برک جواهر از خر شیطون پیاده شد. دلش به رحم اومد و قبول کرد برگردی خونش. تا وقتی برمیگردی اینجا راحت باش. به ابوذر هم سپردم خیلی نیاد تو خونه تا تو راحت باشی. از خوبیهاش تشکر کردم و رفتم توی اتاقی که بهم داده بود. یه خونه ساده و قدیمی با یه حوض بزرگ وسط خونه که با شمعدونی‌ها تزیین شده بود. خونه بزرگی بود که پر از گل و درخت بود. مشخص بود توش یه زن وجود داره که روحش زنده است. توی خونه با متک‌های سفید و زیرپایه‌های سفید و قرمز پر شده بود. در عین سادگی همه چیز نو بود. بوی خوبی تو خونه می اومد. نشون از ناهاری بود که این خانم مهربون پخته بود. اون روزا توی خونه اون زن که حالا فهمیدم اسمش شریف است موندم. شب و با کلی غم و غصه سرمو گذاشتم روی بالش. به آینده و فردای نامعلومم فکر می‌کردم که باز هم برم سراغ جواهر و التماسش کنم که اجازه بده برم تو خونه. نیمه های شب یا دمدمای صبح بود که احساس کردم صدایی داره تو اتاق کناری میاد. صدا واضح نبود. انگاری یه نفر داشت یه چیزی زیر لب میخوند. یه لحظه به خودم نهیب زدم فیروزه، پیرزن بدبخت بهت جا و مکان داده. فضولی دیگه نکن. رفتم خوابیدم. فردا صبحش باز هم روونه خونه جواهر شدم. ولی دست از پا درازتر برگشتم. رفتم داخل. حس شرمندگی و سرشکستگی همه وجودمو گرفته بود. حس مزاحمت داشتم. پیرزن گفت بیا دخترم، تو هم مثل آسیه من. یه دختر دارم ماه، عین خودته. الان میاد اینجا رو سرش میذاره. پیرزن حس کرده بود من خجالت میکشم. این حرفا رو میگفت من به اصطلاح یخم آب بشه. گفتم من معذرت میخوام خانم. من معذرت میخوام. به خدا خانم کنیزیتون رو میکنم. من معذرت میخوام. ببخشید. این حرفا رو پشت سر هم میگفتم. ولی اون با مهربونی و دلسوزی نگاه میکرد. پیرزن گفت عزیزم منم مثل مادرت. به هم بگو خاله. راستی اسمت چیه؟ تکیه داده بودم به پشتی ولی سرم پایین بود. آروم گفتم فیروزه. سرمو بلند کردم. با نگاه خیره مرد سپاهی روبرو شدم. وقتی نگاهم گره خورد به نگاهش سری سرشو پایین انداخت. هول شد. پیرزن گفت به به چه اسم زیبایی. فیروزه جان مادرت فوت شده؟ شنیدم جواهر خانم میگفت زنبابات. شرمم میشد بگم نه زنده است. خنده‌دارترین چیز تو عمرم فقط همین بود که از زنده بودن مامانم شرمنده بشم. گفتم نه طلاق گرفت از بابام. رفت با کسی دیگه ازدواج کرد. منو کلا فراموش کرد. بغضم گرفت. اشک از چشمام جاری شد. مرد سپاهی گفت مادر من میرم بیرون. چیزی لازم نداری؟ پیرزن گفت نه. اون مرد هم رفت. پیرزن دستمو گرفت و گفت قربونت بشم عزیزم. منم هستم. منم مادرتم. اصلا خاله نگو. بگو مادر. نه مادر هم نگو. بگو مامان. بین خودمون بمونه. من همیشه دوست داشتم بچه هام به هم بگن مامان ولی نشد. میگن مادر. زیادم صمیمی بشن میگن ننه. آخه نگاه دخترم به هم میاد من ننه باشم. یهو بین اون همه غم یه خنده ریز به لبم اومد. پیرزن گفت آفرین دخترم بخند. خنده خوشگل‌ترت میکنه. چقدر مهربون بود. پس آدمای مهربون هم تو زندگی من پیدا میشه. یاد اوایل منیژه افتادم که مهربون بود. آهی کشیدم. بغض کردم. دلم برای پسرم تنگ بود. دلم میخواست ابراهیمو نفرین کنم. ولی آه پی در پی میکشیدم. پیرزن که حالا بهش میگفتم مامان شریفه بهم گفت پاشو بریم اتاقتو نشونت بدم. استراحت کن تا آسیه میاد. بعدش دیگه نمیتونی. دلم خواب عمیق میخواست. از اون خوابهایی که چشماتو میبندی دیگه باز نمیکنی. پشت مامان شریفه رفتم. ساکمو گذاشتم کنار تخت و دراز کشیدم.
مامان شریفه رفت بیرون. حالا تنها بودم. میتونستم یه دل سیر گریه کنم. چقدر تنها بودم. نمیدونم چند ساعت شد. با درد عجیب سینه بیدار شدم. دیدم سینم پر شیر شده، باد کرده. درد عجیبی تو وجودم پیچیده بود. انگار این درد دوباره یادم انداخت. چقدر بدبختم. دست خودم نبود. انگار تازه متوجه اوضاع شده بودم. منی که فقط یه بار پسرم رو بغل کرده بودم. داشتم از دوریش میمردم. 2 دستی کوبیدم به سرم. وای بر من! با صدای بلند گریه میکردم. مامان شریفه سراسیمه اومد تو اتاق. چی شده دخترم؟ وای! فیروزه! سینت! مامان شریفه خاک تو سر من بکنن. پسرم گشنشه. من چی کار کنم؟ مامان شریفه هم بغض کرده بود. بغلم کرد. کمی نوازشم کرد. بعد پا شد رفت یه ظرف آورد. گفت دخترم باید شیرتو بدوشی. نمیتونم مامان شریفه. درد میکنه. من کمکت میکنم. سینمو کمی فشار داد. کمی شیر تو سینم خالی شد. یه ذره از دردش کم شد. فیروزه جان چرا پسرتو ازت گرفتن؟ همه غمهامو سرگذشتمو برای مامان شریفه گفتم. همراه من زار زار گریه میکرد. دلداری میداد. مامان شریفه رفت برام قرصی آورد. قرصو خوردم. بعدش انگار بیهوش شدم. دمدمای صبح بود یا نزدیک 3 یا 4 صبح که بیدار شدم. دیدم باز سینم درد میکنه. کمی جابجا شدم. حس کردم در خونه باز شد. و بازم بعد از لحظه‌ای صدای ترانه خوندن مردی اومد. فکر کردم شاید پسرش باشه. ولی بهش نمی اومد اینجوری با اون ریش ترانه بخونه. تو این فکر بودم یهو در اتاق باز شد. بعد لامپ زده شد. از دیدن مرد هیکلی که هیچ شباهتی به مرد سپاهی نداشت شوکه شدم. اولش اونم تعجب کرد. بعد حالت چشماش شیطونی شد. گفت به به ننه شریفه هوی بهشتی قایم کرده تو اتاق. درو بست. ترسیده بودم. خیلی ترسیده بودم. میخواستم جیغ بکشم ولی زبونم قفل شده بود. با چشمای از حدقه در اومده به مرد روبرو خیره بودم. 1000 تا فکر و خیال سرم اومد. ولی توانایی تکون دادن خودمو نداشتم که یهو در باز شد. اون مرد سپاهی وارد شد. اول نگاهی به چشمای ترسیده‌ای من کرد. زیر لب چیزی شبیه معذرت خواهی گفت. دست مرد هیکلی رو گرفت و گفت بیا داداش، بیا بیرون. ولی مرد هیکلی چرت و پرت میگفت. مرد سپاهی کشون اونو برد بیرون. تو این هنگام مامان شریفه که تازه بیدار شده بود و دختر جوانی که فکر کنم آسیه بود شاهد ماجرا بودن. از صدای 2 مرد بیدار شده بودن. انگاری مامان شریفه دستی به سرش زد. وای بر من! تو ذلیل شده چرا رفتی تو اتاق مهمون؟ شرم کن کریم! باز مرد هیکلی که تو کارش ناکام مونده بود که الان فهمیدم اسمش کریمه داد میزد و میگفت مادر من به تو چه؟ بگیر بخواب. این لنده هورت هم بگو ولم کنه. بعد داد زد ابوذر ولم کن. تازه فهمیدم فرشته نجات من اسمش ابوذره. دست کریمو گرفت و برد بیرون. آسیه که به خودش اومده بود اومد جلو. تو فیروزه‌ای؟ مامانم از سر شب از زیبایی تو خانم بودن تعریف میکنه. لبخندی زدم. مامان شریفه گفت دخترم ببخش. کریم سرش هوا داره. دیوونه است. تقصیر منم هست اجازه دادم تنها بخوابی. باید مامان دختری با هم بخوابیم. آسیه خانم شب بخیر. بعد دستی بهش تکون داد. چند لحظه بعد آسیه با پتو بالش اومد داخل. بیا مادر من شب بخیر. مامان شریفه کنارم دراز کشید. برای اولین بار بود حس مامان داشتن. حس می کردم یه مامان مهربون و دلسوز دارم. سینم باز درد می کرد. مامان شریفه بیچاره تا صبح نخوابید و دستمال گرم می کرد و میذاشتم رو سینم. کمی التیام پیدا می کرد. نزدیکای صبح خوابم برده بود. نمیدونم کی خوابم برد که با صدای آسیه بیدار شدم. آسیه می گفت آبجی پاشو مهمون داری. من کی صاحب خونه شدم
که الان برام مهمون میاد. بیدار شدم، یه آبی به صورتم زدم. سینم سفت شده بود. هنوزم درد میکرد. مامان شریفه صدام زد. رفتم ببینم کیه. که ابراهیمو دیدم. لحظه‌ای کپ کردم. اینجا چی کار میکرد؟ عزیزای دلم، از شما ممنونم که تا انتهای این داستان هم با من همراه بودید. لطفاً قبل از اینکه برید ویدیوی بعدی رو ببینید، کانال رو سابسکرایب کنید، با لایک، کامنت و شیر کردن از من حمایت کنید. مرسی که همراه منی.